عرفان قانعی فرد از نزدیکان رضا پهلوی در زندان پلیس مهاجرت آمریکا چه می کند و چرا بیش از 180 روز است که در بازداشت به سر میبرد. این موضوع آیا می تواند یقهگیر رضا پهلوی نیز بشود؟ تا چه حد او در امنیت به سر میبرد؟ چی شد که من به حامیان بیانیه همکاری ملی مونیخ پیوستم؟ از طریق وبسایت ایرانو پس میگیریم، اون هم با 6 رأی. من در این برنامه توضیح میدم که چرا رضا پهلوی منو ول نمیکنه و من نیستم که رضا پهلوی رو ول نمیکنم. شادی امین هستم و در این برنامه به تمام این موضوعات میپردازم و از شما میخوام که اگر کانال رو سابسکرایب نکردید حتما این کار رو بکنید، به دوستانتون کانال رو معرفی بکنید. این برنامه از طریق ماهواره برای شما در داخل ایران قابل دسترسی است. همینطور برای دوستانی که امکان دسترسی به اینترنت و یا ماهواره را ندارن، فایل صوتی این برنامه در کانال ولتاژ در تلگرام موجوده. از شما میخوام که نظراتتون رو برای من بنویسین، ویدیو رو اگه دوست داشتید لایک کنید و با دیگران به اشتراک بذارید. خبردار شدیم که عرفان قانعی فرد بیش از 180 روزه که در بازداشت پلیس مهاجرت آمریکا در تگزاس به سر میبره. عرفان قانعی فرد کیه؟ عرفان قانعی فرد خودش رو تاریخدان، زبانشناس و البته محقق ضد تروریسم معرفی میکنه که البته کتاب‌های زیادی نوشته که معلوم شده که جعل روایت بوده، جعل داستان بوده. در عین حال کتاب‌هایی به اصطلاح ترجمه کرده که معلوم شده اساساً همچین نویسندگانی وجود نداشتن. کتاب‌هایی هم نوشته که باعث شهرتش شده، من جمله مصاحبهش با پرویز ثابتی که به اسم در دامگاه حادثه در سال حدوداً 2010 منتشر شد و بعداً البته ایشون از محضر جمهوری اسلامی به محضر رضا شاه دوم تشریف آوردن و تبدیل شدن به یکی از پاقرص‌ترین طرفداران رضا پهلوی، روندی که برای همه شما آشناست. در شبکه‌های اجتماعی خیلی آمدن عنوان کردن که قانعی فرد جاش بوده، عکساش با محسن رضایی رو منتشر کردن و اسنادی که واقعیت هم داره. قانعی فرد از اون آغوش به این آغوش اومده و این امریست که بر همه روشن. این سخن میشه، گوش بدین. و از خدا و از شاه و از میهن دمی غافل مباش، زان که بی این هر سه مردم از بهایم کمتر است. وقتی میگه مردم اگر این سه نباشن، خدا، شاه، میهن، این سه تا نباشن، مردم از بهائم کمترن، یعنی از گوسفند کمترن. این پژوهشگر تاریخ و از پژوهشگران و تحلیلگران مرکز مبارزه با ضد تروریسم و البته زندانی پلیس اداره مهاجرت آمریکاست که برای ما چنین افاضات رو مطرح میکنه. اگه شاه نداشته باشی، به خدا باور نداشته باشی، خاک میهن تو نپرستی، گوسفند بیشتر نیستی. خودشون هم اینجوری میبینن و برای همین تو دامان محسن رضایی میره، تو دامان رضا پهلوی میاد، چون همش احتیاج دارن که یه چوپونی داشته باشه. اینجا اون تصویری است که نشون میده چقدر صمیمیان. هم با محسن رضایی لبخند به محسن رضایی، به لب محسن رضایی میشونه. این عرفان قانع‌فر خیلی هم آخه میگن بزلگو بوده و شوخ طبع بوده و اینا. هم با پیتر ثابتی، ببخشید عالی جناب پرویز ثابتی هم که نشسته، خیلی واقعا صمیمانه دست در دست، حالا کجا هست نمیدونیم، ولی به هر شکل دیدار ایشون با دوتا از سران رژیم سابق و فعلی جالبه. و اما ماجرای دستگیری و بازداشت
عرفان قانعی فرد رو وکیلش اینجوری توضیح میده که میگه سال 2003 گویا تا 2012 دانشجو بوده تو آمریکا، میامده میرفته. سال 2013 اولین بار پناهندگی میده اونجا، تقاضای پناهندگی میکنه. این به دلایلی به هر شکل وسط پناهندگیش آمریکا رو ترک میکنه. احتمالا شغل بهتری در جای دیگه ای مثلا در ایران بهش پیشنهاد شده بوده، برمیگرده میره یه جای دیگه، خبری ازش نیست تا سال 2017. 2017 برمیگرده از طریق مرز مکزیک غیر قانونی وارد آمریکا میشه و دستگیر میشه. 2017 دستگیر میشه تا 2020 3 سال رو در زندان پلیس ایمیگریشن و مهاجرت آمریکا میگذرونه. زمانی که دستگیر میشه هنگام ورود از مرز مکزیک تقاضای پناهندگی سیاسی میده. این پناهندگی به دلیل نبود دلایل لازم برای اخذ پناهندگی رد میشه در سال 2018. یعنی عرفان قانعی فرد اون موقع نمیتونه ثابت کنه که جونش در ایران در صورت بازگشت به ایران در خطره، برای اینکه احتمالا سندهای زیادی خود اونا هم داشتن که ایشون نه تنها جونش در خطر نیست بلکه خیلی هم ازش تعریف و تمجید میشه و کتاباش منتشر میشه و باش مصاحبه میکنند و میره و میاد. در سال 2019 تصمیم میگیرن که ایشونو برش گردونن ایران. حالا این روزها برگشتی ها رو از طریق قطر برمیگردونن ایران، این 120 نفری که اخیراً برگردونده دولت آمریکا. اون موقع در سال 2019 تصمیم میگیرن عرفان قانعی فرد رو از طریق آذربایجان به ایران بفرستن. اینا حرفای وکیلشه، من نمیدونم چقدر صحت داره، ولی وکیلش میگه این در آذربایجان امتناع میکنه از سوار شدن به هواپیمایی که قرار بوده او رو به ایران ببره و به این ترتیب برگرداندن وی به ایران منتفی میشه و اینو دوباره ورش میدارن سوار هواپیما میکنن. یه مقدار برای من غیر عادیه، اوکی، ایشون میگه اینو سوار هواپیما میکنن، دوباره ورش میدارن میارن تو بازداشتگاه تو آمریکا، یه سال دیگه هم نگرش. ایشون میادش سال 2020 آزاد میشه، اما تحت نظارت سازمان اداره مهاجرت آمریکا زندگی میکنه. اونطوری که وکیلش میگه این هیچ استاتوس یا موقعیت اقامتی هم نداشته، ازدواجم نکرده و هیچ شغلی نداشته. این مهمه، چون این با این ایران اینترنشنال اینا که مصاحبه هم میگفتن مرکز مبارزه با ضد تروریسم. عرفان قانعی فرد تحلیلگر خاورمیانه در مرکز تروریسم از ویرجینیا هم به ما پیوسته. دقت کردین آقای قانعی فرد از مرکز مبارزه علیه تروریسم در ویرجینیا، پیدا کنید این مرکز رو و به ما معرفیش کنید. این رسانه بی‌مسئولیت که همینجوری به کسایی که میخوان تیتر قرض میدن، تیتر. همونطور که بیژن کیان رو به عنوان متخصص امنیت شورای امنیت آمریکا و مشاور شورای امنیت ملی آمریکا معرفی میکنن به دروغ، چگونه دارن تصویر سازی میکنن، شخصیت سازی های دروغین میکنن. در مورد عرفان قانعی فردم موضوع متفاوت نیست، شاید مثلا به خاطر همین دروغش گرفتن. شما خیلی تو کار جهلی و میتونه خطرناک باشه برای ما. و البته وکیلش گفته در هیچ نهاد دولتی و غیر دولتی کار نمیکرده و از طریق مصاحبه ها و نوشتن و غیره زندگیشو میگذرونده. به هر شکل ایشون میرفته واسه خودش میامده تا 2025 که یه پیشنهاد کاری داشته در دالاس. حالا طبق این قانون یعنی در واقع شرایط ویژه‌ای که این اجازه داشته بمونه تو آمریکا، اما باید تحت نظارت اداره مهاجرت میبوده، آدرس اگه عوض میکرده خبر میداده، ایالت اگه ترک میکرده خبر میداده، پا شده رفته دالاس که این شغل رو به دست بیاره، چون دید نمیشه تا کی میخواد از یک شغل غیر واقعی به اسم مبارزه ضد تروریسم، مرکز مبارزه ضد تروریسم نون بخوره. بالاخره بره باید یه کاری هم بکنه دیگه. بعد این همه سال پا میشه میره دالاس. طبق گفته وکیلش این کار رو باید به اداره مهاجرت اطلاع میداده و در دالاس اقدام میکنه و میره به اداره مهاجرت و میگه سلام علیکم، من اومدم دالاس میخوام کار کنم. میگه اون موقع گرفتنش و بردنش به مرکز بازداشتی‌های اداره مهاجرت در تگزاس. شما که این ماجرا رو میشنوین در مورد عرفان قانعی فرد، این سوال براتون پیش نمیاد که این بابا این همه مصاحبه کرد،
چرا در یکی از مصاحبهاش به این داستان هیجان انگیز زندگی خودش، این همه زندگی نامه دروغی و جعلی اینو اونو مینوشت، چرا اینا رو ننوشت؟ چرا راجع به اینا حرف نزد؟ سندی که میبینید حکم دادگاه هست در مورد اعتراض عرفان قانعی فرد به دستگیری و بازداشتش بیش از 180 روز و خواسته که تصمیم گیری بشه در این رابطه. این سند نشون میده که دادگاه این اعتراض و این درخواست رو رد کرده. طبق قوانین آمریکا تنها در 2 حالت میتونن با بازداشت بیش از 180 روز ادامه بدن: یک، دلایلی برای خطر و فرار فرد وجود داشته باشه، 2، بتونن ثابت بکنن که این فرد در کوتاه مدت بازگشتش به کشور قطعی است، چشمانداز کوتاه مدت بازگشت او رو قطعی میبینه، به همین دلیل میتونن بیش از 180 روز هم در زندان نگهش دارن. به هر شکل در 2 اکتبر قاضی این پرونده این اعتراض و درخواست عرفان قانعی فرد رو رد میکنه. تصاویری که میبینید بازداشتگاهی است که عرفان قانعی فرد در اون به سر میبره و در 180 روز گذشته اونجا بود. و البته در این بازداشتگاه چند هفته قبل یک درگیری مسلحانه رخ داد که 2 پلیس و 2 تا از زندانیان کشته شدن. این هم آقای جاش جانسون هست، کسی که در واقع حکم دستگیری و بازداشت عرفان قانعی فرد رو صادر میکنه. اما در این فاصله، در این 6 ماه زندان، ایشون دوباره تقاضای پناهندگی داده و این بار اما شانس زیادی داره که بتونه پناهندگیشو بگیره، چون تونسته دلایلی ارائه بده که در صورت بازگشت به ایران جانش در خطر. احتمالا یکی از این دلایل این عکسه، اون وسطیش عرفانه، اون بغل دستش دست راست این مدافع ساواک حاجتیه، اون ورترش وزیر اسبق، معاون وزیر اسبق آموزش پرورش نجات بهرامی، این ورترم پاسدار اسبق به گفته ایرج مصداقی وحید رنجبری یا همون وحید بهمن معروف سلطنت طلبه. این ورم علیرضا کیانی از طرفداران انجمن اسلامی در دوره دانشجویی. حالا الان میاد میگه نه من نبودم باش نبودی. این ترکیب عکسیه که میتونه به عرفان قانعی فرد کمک کنه که ثابت کنه بازگشتش به جمهوری اسلامی میتونه برای او خطر جانی به بار بیاره. و اینم تصویر با رضا پهلوی. این طرفدارای سامانه یه جوری لیستی که بیایم پایین خیلی وضع خراب میشه. از پرویز ثابتی، پیتر ثابتی و شکایتی که علیش در جریان به دلیل شکنجه بگیرید تا دستگیری کامبیز کارندیش، قاچاقچی مواد مخدر که با بیش از 100 کیلو 180 کیلو کوکائین در تورنتو دستگیر شد و از هواداران پر و پا قرص سامانه پهلوی بود، تا عرفان قانعی فرد که امروز در بازداشت اداره مهاجرت هست، تا مهدی نصیری که ویزاش لغو میشه به دلیل حضور در بالاترین مقامات جمهوری اسلامی در سالهای اخیر. فکر کنم همین کافی بود. اما ماجرا به همین جا ختم نمیشه. 6 ماه که هیچ کس از این سامانه پادشاهی هیچ اعتراضی به کاخ سفید عنوان نکردن. از تمام دستهای دیپلماتیکشون برای آزادی کسی که به نوعی مطرح کننده مشروعیت ساواک بوده هیچ کمکی نکردن. گذاشتن بیچاره اون تو انقدر بمونه و نامه بده و اعتراض بکنه تا بالاخره خبر به گوش یه عده برسه و در شبکه‌های اجتماعی بگن اوپس حالا فهمیدیم چرا عرفان قانعی فرد تو نشست همکاری مونیخ نبوده، بیچاره زندان بوده اینا همه اومدن اینجا. حتی یک کلمه اونجا هم راجبش حرف نزدن. عرفان قانعی فرد رو تنها گذاشتن در زندان ICE در تگزاس. اما به هر شکل این کمپینیستایی که برای ترامپ داشتن مبارزه میکنن و خیلی خوشحال بودن که آقا ترامپ اومده سر کار و فاندا رو قطع کرده و خیلی تشویق میکردن، متوجه شدن که یک سیاست جنبه های گوناگون داره.
بخشیش مقابل علیه مهاجرت و مهاجرت پذیری در اون کشوره، بخش زیادیش علیه سیاهانه، بخش زیادیش علیه زنان و حقوق کودکان و سالمندانه. خب همه اینا رو شما به عنوان یه پکیج باید قبول کنین دیگه. شما هم که آقای عرفان قانعی فرد ایشالا بعد از آزادیتون هر جای این جهان که باشید این برنامه رو ببینید، کم ننوشتید در دفاع از سیاست‌های ترامپ در شبکه‌های اجتماعی. اگر در این سیاست عدالتی هست، به قول حزب الله یا شما اگه بیگناه باشی میری بهشت، اگرم نه که خب هیچ. این استدلالی است که شما سالها تو ایران باش تونستی زندگی کنی و عدالت رو اونجوری فهمیدی. وقتی هم اومدی آمریکا دقیقا از همون سیاست سرکوبگرانه و سیاست راست دولت ترامپ حمایت کردی و امروز خودت، ما نمیدونیم آیا قربانیش هستی یا واقعا اینجا به لحاظ قانونی پای شما جایی گیر هست، همونطور که گفتم من جمله در ارتباط با اعضای سپاه و غیره. برای همین هشدار میدم و سوال میکنم آیا رضا پهلوی در آمریکا در امانه؟ عرفان قانعی فرد با سپاه پاسداران، با محسن رضایی در ارتباط بوده، در تماس بوده و یکی از دلایلی که شاکیان پرویز ثابتی برای پنهان نگه داشتن اسمشون و هویتشون مطرح کردن خطری است که از جانب کسانی که با سپاه پاسداران رابطه دارن در ایران میتونه جان اونها رو تهدید بکنه و اشاره کردن به روابط عرفان قانعی فرد که البته از نزدیکان پرویز ثابتی است به روابطش با سپاه اشاره کردن و به این معنی تونستن اثبات بکنن که حق دارن اسامیشون و هویتشون رو مخفی نگه دارن. شاید خیلی از شما ندونین ولی این پرویز ثابتی که سالها به اسم پیتر ثابتی با همسرش نانسی ثابتی در آمریکا زندگی میکرده و اسمش رو مخفی نگه داشته بوده که آسیب دیدگان و کسانی که قربانیان سیستم شکنجه او در ساواک بودن از حضورش در آمریکا مطلع نشن. مخالفین و قربانیانش نمیدونستن او کجاست، اما عرفان قانعی فرد موفق میشه با او دیدار کنه، با او ساعتها مصاحبه بکنه و کتاب زندگی نامش رو براش بنویسه. یا وقتی از ثابتی حرف میزنیم نگید او که ربطی نداشته و اصلا پرویز ثابتی چه ربطی داره به شاهزاده رضا پهلوی. بله بله بله، دختر ایشون پرویز ثابتی از اعضای هیئت مدیره همون نفتی هستن. اینه که میبینید چقدر پیچیده است این روابط پهلوی ها. این یه خانواده هزار فامیل میمونن، همش با همن، همش هوای همو دارن. دختر جهانبانی میاد، اون یکی میاد، پسر شریف امامی میاد، همشون آقازاده ها یه دور دیگه گام برداشتن برای گرفتن قدرت و البته درگیری بسیاری با سیستم قضایی اروپا و آمریکا دارن. در عین حال آرزو دارن که بالاخره ایران رو پس بگیرن تا از شر تمام این پرونده ها خلاص بشن و برگردن ایران و خیلی راحت از مسئولیت برخوردار بشن. گفتم آیا رضا پهلوی هم میتونه در خطر بازداشت باشه و در امان نباشه؟ قطعا. دوستان عزیز، ایشون بارها اومده گفته با عناصر ریزشی سپاه رابطه داره و از اونا خواسته، همونطور که مهدی نصیری هم اینو تکرار میکنه، از اونا میخوان که تا روز آخر سر کارشون بمونن، دستورات رو اجرا بکنن تا ایشون دستور بده کی لازمشون دارن. یعنی حتی تجربه انقلابات کشورهای دیگه میگه که اگر شما نیروی انتظامی، نیروی نظامی یک دولت رو میخوای تضعیف بکنی، اینا به شما میپیوندن، میبایست این ریزش آشکارا با خالی کردن، همونطور که زمان شاه رخ داد، پادگان ها رو سربازا خالی کردن، فرار کردن از سربازخونه‌ها و به مردم پیوستن. حتی عده‌ایشون 4-5 ماه مخفی بودن، به شهرهای دیگه رفتن تا دستگیر نشن، بتونن در کنار مبارزه مردم باشن. این
روش رو رضا پهلوی طبیعتا تبلیغ نمیکنه. چرا؟ ریزشی که بیان و به مردم بپیوندن هزینه داره. اینم میخواد حداقل هزینه به نیروهای سپاهی و بسیجی و انتظامی تحمیل بشه. حالا مردم تو خیابون کشته میشن، چیکار کنی؟ اینا که نمیتونن بیان کارشون رو بذارن زمین لو برن. درسته که QR کد رو پر کردن، درسته که به شاهزاده اعلام وفاداری کردن، تازه میگه 60,000 تاشون. خب اگه این 60,000 تا رو شما از ادارات و پادگان رو بکشین بیرون که اون دولت فلج میشه. چرا نمیکنن این کارو؟ برای اینکه تا روز آخر اینا باید در محیطای کارشون با مشاغلشون بمونن که ساختاره حفظ بشه و وقتی که مردم اومدن ریختن حالا به هر شیوهی جمهوری اسلامی سرنگون شد، از روز صفر این آدما میشن نیروهای رضا پهلوی و باندش زیر دستور. حالا البته احتمالاً به خصوص تو حیطه نظامی ارتش اسرائیل رو گفتن که ازش کمک میگیرن، آموزش میده، مرزاشون رو حفظ میکنه و غیره. پس از استقرار ارتش اسرائیل اینا میشن زیر فرماندهی اونا. برای همینه که رضا پهلوی و این تماسهاش میتونه و بایستی مورد پرسش قرار بگیره که چطور داره تحت عنوان ریزشی با عناصری که به طور واقعی ریزش نکردن هنوز تو مناصب خودشون هستن، هنوز دارن دستور میگیرن و تصمیم میگیرن، هنوز دارن دستور اجرا میکنن و اقدام میکنن علیه امنیت مردم و به نفع ثبات حاکمیت. با اینا در تماسه. به ویژه اینکه شما نمیتونین تماس بگیرین با یه جریان تروریستی بعد ببینین ولی محتوای صحبت ما خیلی خوب بود، در خدمت مردم بود. بیاین اینو ثابت کنین. دارین رکورد صحبتاتونو؟ دارین ایمیل ها و پیاماتونو؟ نفس این که اعلام میکنین که این تماس ها رو دارین کافی است تا شما به عنوان عناصری که به هر دلیلی دارین شما با این نیرو میسازید، با یک نیرویی که مجموعش به عنوان جریان تروریستی قرار بوده شناخته شه، شما این که دارین ریزشیاشو به عنوان قهرمان ملی میفروشین به ما. غیر اینه؟ عرفان منیفت یکی از این نمونه هاست، اما این نمونه سوخته ماجراست. سال 2017 اومده، شما جدیدترش هم دارین. شاهزاده از مسئله ریزش پیوسته استقبال کردن و همیشه دعوت به ریزش کردن. خب واقعا میبینیم که این راهبرد جواب داده و نتایج خودش داده. خب حالا برای اینکه این راهبرد تداوم پیدا کنه حتما باید از این کهنه رزمندگان، کهنه سربازان مقامات سابق نظامی بودن، حتی بعضیاشون مقامات سابق امنیتی و اطلاعاتی بودن. آیا در فعالیت‌های میدانی در حالا احتمالاً اعتراضات و احتمالاً اعتراضات آینده میشه ازشون استفاده کرد به صورت میدانی؟ نه حتما میشه استفاده کرد. ببینید بسیاری از اینا در جریان جنبش سبز حضور داشتن، در تظاهراتایی که صورت گرفته حضور داشتن. من مطلعم، البته خب سرکوب نظام شدید شده. بسیاری از اینا مواظب هستن، متوجه هستن که ریسکی نکنن که دستگیر بشن و دستگیرشون خیلی خاصیتی نداشته باشه. من بهتون بگم که حالا اینا که مثلا خیلی هاشون بازنشستن. چی شد؟ خیلی هاشون بازنشسته؟ یعنی تا حالا ما فکر میگیم اینقدر میگن فرماندهان سپاه بالا تا پایین اینا دارن اون تو میگه خیلی هاشون بازنشستن. خب این پیرمردا به چه درد میخورن؟ بازنشست که هستن، قرار نیست برن تو اعتراضات. کی قراره بره تو اعتراضات؟ چیکار دارین میکنین؟ چی دارین به خورد مردم میدین؟ یک نیروی سپاهی با خود من از ایران تماس گرفت از جانب چند نفر که اعلام آمادگی کرده بود، یعنی سخن از این میگفت که ما حاضریم مثلا یه جوری بیایم خارج از کشور در کنار مردم قرار بگیریم علیه جمهوری. ایشون هم اول میخوان بیان خارج از کشور. که من بهشون گفتم به هیچ وجه لازم نیست خارج از کشور بیاید.
ایشون تجربه داشت، میدونست که حتی اگه بیان خارج از کشور با مشکل ممکنه روبروشن به دلیل سابقهشون، به همین سادگی نیست. ایشون توضیح داد، گفت مگه ندید این خانم منو جلوشو گرفتن، خود من مشکل دار شدم، خیلی های دیگه هم الان هستن تو کشورهای مختلف، البته ما راجبشون حرف نمیزنیم ولی مسئله دارن به دلیل وابستگی با سپاه و کارهایی که کردن. میدونین ما یه اشتباهی که اینا کردن اینه که اومدن گفتن سپاه و تروریستی بدونید. حالا گیر کردیم فعلا نیاین خارج، زیاد لازم نیست بیاین. شما باید در ایران بمانید با حفظ مسائل امنیتی که احیانا لو نرید باهاتون برخورد نشه، اونجا شبکه سازی کنید. وقتی جمهوری اسلامی فروش پاشی کرد، به حضور شما، به وجود شما بسیار نیازمند. در واقع پس از فروپاشی انقدر اینا مگه نگفتن که شما مدافع دارین بدونید نیروی انتظامی پشت شماست، با خیال راحت الان بیاین تو خیابون، مگه نگفتن؟ حالا این میگه که تا روز سرنگونی اینا هیچ کاری نه، یعنی دل نبندین. این 60,000 تایی که اینا میگن به درد خودشون میخورن، برای وقتیه که بیان سر کار و از اینا استفاده کنن برای سرکوب مخالفین خودشون. یعنی اشتباه بی خودی روی این ظرفیت حساب نکنین یا برین تو خیابون بگین امروز این 60,000 تا هم مدافعونن، همه کار میتونیم بکنیم. رو نیروی خودتون حساب کنین، نیروی سپاه و سامانه پهلوی نیروی خیابانی نیست. این دلیل اینه که فکر میکنم من نگرانی برای وضعیت امنیت رضا پهلوی و اینکه مورد پرسش قرار نگیره از طرف FBI خیلی مهم میشه. این مسئله رو به خاطر داشته باشید. با قطعیت بگم که طبق قوانین آمریکا هر گونه تماس با اعضای سپاه پاسداران، هر گونه آموزش اعضای سپاه پاسداران به هر قصدی و هر گونه تقویت این نهاد به هر شکلی، من جمله شاید تبلیغ برای ریزشی هاش، تبلیغ برای ملیگرایی این نهاد و غیره، اینا همه تقویت این ارگان دیگه، اینها همه جرم محسوب میشه و کسانی که این کارو بکنن از سوی FBI مورد بازخواست قرار میگیرن. این نگرانی منه در مورد شاهزاده که یه موقع خدایی نکرده با این تماسایی که میگیره، با این ارتباطاتی که داره با اینا، خودشم بارها گفته من روی اینا حساب میکنم برای آینده ایران. یعنی بیش از این که بگه به مردم ایران حساب میکنه، بارها در سخنرانی‌ها و مصاحبه‌هاش گفته من روی همین نیروی انتظامی، همین بسیج، همین سپاهی‌ها حساب میکنم. این رو دارم در شرایطی میگم که میگم نگران کننده است وضعیت رضا پهلوی و یاران. بیانیه‌ای منتشر شده از سوی 100 نفر از فعالین سیاسی، کنشگران شناخته شده حیطه‌های گوناگون و داره این امضاها دائم بهش اضافه میشه، از دیروز منتشر شده و هر کسی بخواد میتونه این بیانیه رو امضا کنه. من اجازه بدین از روی این بیانیه بخونم، ضرر نداره، این کنارم میذارم تا شما هم ببینینش. ما گروهی از قربانیان نهادهای نظامی، امنیتی یا انتظامی جمهوری اسلامی ایران سالهاست که مبارزه ایمان با این حکومت با افشای جنایات و سرکوب‌ها، تلاش برای شناسایی عاملان و آمرین این جنایات و پیگیری برای پاسخگو کردن جنایتکاران و ناقضان حقوق بشر در یک کلام با دادخواهی گره خورده است. ما بر این باوریم که دادخواهی یکی از ستونهای بنیادین تحقق دموکراسی در ایران است. بر اساس موازین حقوق بین‌الملل و اصول پذیرفته شده عدالت انتقالی، دادخواهی حق مسلم قربانیان برای دسترسی به تمام حقیقت، تحقق عدالت از طریق دادگاه‌های منصفانه و بهره‌مندی از سازوکارهای جبرانی را تضمین می‌کند. همچنین دادخواهی باید شامل فرآیندهایی باشد که اطمینان دهد ساختارهای سرکوب و نقض حقوق بشر برچیده خواهد شد و جنایات گذشته تکرار نخواهد شد. این به نظر من همین دو پاراگراف نقطه اختلاف عمیق است بین آنچه که در دفترچه شکوفایی ایران حضرات میخونیم و آنچه که به طور واقعی آسیب دیدگان این سالها دارن ازش حرف میزنن. یعنی امیر اعتمادی، علیرضا کیانی، سعید قاسمی نژاد میتونن طرح بدن که در همون شلوغی روزهای اولیه بیاید یه رأی گیری بکنیم و بپرسیم که آیا ببخشیم همه رو یا محاکمه کنیم.
بعدم دائم در توضیحاتشون میگن محاکمه چون روندهای خیلی زیادی و پیچیدگی میکنه، پیچیده است و دشمنی ها رو تشدید میکنه، امیدواریم که جامعه به یک راه حل صلح‌آمیز برسه، یعنی همه رو ببخشه. البته شاکی خصوصی میتونی شما باشی، فقط اگه ندونی شکنجهگر دقیقاً اسم و فامیل خودش و پدرش و محل تولدش و تاریخ تولدش چی بوده، شکایت نمیتونی عنوان کنی. ما هم که اهل این نیستیم که بیایم دادخواهی بذاریم همه اینایی رو که تو این پستا کار میکردن و بیاریم بکشیم دادگاه و ازشون بخوایم حقایق رو بگن. بخشیدیم رفت. این طرح اوناست و این آن چیزی است که به طور واقعی جامعه از یک دولت دموکراتیک، یک نظام دموکراتیک انتظار داره که چرخه خشونت رو با این نوع محاکمات و با این نوع بیان حقایق یک بار برای همیشه ببنده و ساختارهایی رو ایجاد بکنه که با نظارت خود مردم، با وجود هیئت‌هایی از خانواده‌های دادخواهان، از دادخواهان، بتونن به این روندها نظارت بکنن. شما فکر می‌کنید سامانه پهلوی میتونه این جملات رو بشنوه و کهیر نزنه؟ شما دیدین در تو شکایت از پرویز ثابتی چه کردن؟ همونجا بفهمید درک اینا از دادخواهی چیه. حتی نیومدن بگن باشه یه عده ادعا کردن که شکنجه شدن دیگه، با هر نیتی حقشونه شکایت کنن و دادگاه منصفانه در آمریکا قرارم نبوده، دادگاهی نبوده که یه آخوندی روش نشسته و شوقه بیاد و بهش رسیدگی بکنه. در ادامه این بیانیه گفته میشه در ماه‌های اخیر روندی رو به رشد و نگران کننده در میان بخش از اپوزیسیون خارج از کشور شکل گرفته که تحت عنوان ریزش عملا به اعطای مسئولیت به عاملان و آمران جنایت و نیز همکاران و تقویت کنندگان نهادهای سرکوب می انجامد. مدافعان این رویکرد از اعضای این نهادها میخواهند بدون آنکه حداقل نقش خود در نقض حقوق بشر یا اطلاعاتشان درباره ساختارهای جنایت و سرکوب را بیان کنند و بدون طی هیچ گونه، دقت کنیم، بدون طی هیچ گونه فرایند پاسخگویی صرفاً با اعلام مخالفت با جمهوری اسلامی یا به صفوف اپوزیسیون در خارج از کشور بپیوندند و یا به آن دسته از این افراد که در ایران هستند و میمانند توصیه شده است در سمت‌های خود باقی بمانند. آنچه که رضا پهلوی میگه، آنچه که مهدی نصیری میگه، آنچه که بقیه‌شون بارها در بحث‌های مربوط به اصطلاح عدالت انتقالیشون گفتن، تا زمان مناسب فرا برسد. امری که به معنای استمرار فعالیت‌هایی است که بسته به جایگاه و نقششان موجب تقویت نهادهای سرکوب و تداوم جنایت می‌شود. ما بر این باوریم که چنین روندی حقوق بنیادین و غیرقابل مذاکره قربانیان را نقض کرده و این نهادها از جمله سپاه پاسداران که در برخی کشورها به عنوان یک سازمان تروریستی شناخته شده است را در عرصه بین‌المللی سفیدشویی می‌کنند. ما ضمن پافشاری بر حقوق خود برای دانستن حقیقت، دستیابی به عدالت و بهره‌مندی از فرآیندهای جبرانی مخالفت قاطع خود را با این روند اعلام می‌کنیم. ما از همگان می‌خواهیم با انجام اقداماتی عملی به طور جدی و مصرانه از تمام سازوکارهای ممکن بهره گیرند تا بتوانیم نه تنها اعضای نهادهای سرکوب و جنایت، بلکه تمام افرادی را که تحت عنوان ریزش در تقویت جایگاه بین‌المللی ارگان‌های سرکوب به ویژه سپاه پاسداران نقش آفرینی میکنن پاسخگو کنیم. من خودم از امضا کنندگان این بیانیه هستم. این بیانیه رو بیش از 100 نفر از دادخواهان، خانواده های جانباختگان، زندانیان سیاسی سابق و فعالین و کنشگران سیاسی و فعالین حقوق بشر امضا کردن. اگه بخواین شما هم به در واقع امضا کنندگان این بیانیه بپیوندید، البته فقط یه بار میتونید امضا کنید، فقط با اسم و فامیل خودتون میتونید امضا کنید. به من آدرس وبسایتی که این بیانیه درش منتشر شده رو در توضیحات همین ویدیو میذارم تا بتونین بهش رجوع بکنین و امضا بکنین. حالا وقتی چنین بیانیه‌ای منتشر میشه، وقتی چنین اخباری هم حول و حوش رابطه با سپاه از سامانه پهلوی میشنویم، ممکنه کسایی به فکرشون برسه که استفاده از تمام سازوکارها یعنی اینکه رضا پهلوی باید پاسخگو بشه برای این تماساش. چی داره رد و بدل میشه در این تماسا با یک جریان ارتجاعی ضد انقلابی و سرکوبگر تحت عنوان پایین و میانی دارین تماس میگیرین؟ البته مهدی نصیری گفت بازنشستن، ولی همچنان ما از شنیدن حقیقت، از شنیدن نقش خود اونها، جایگاهی که داشتن و اقداماتی که کردن و شیوه‌های تصمیم‌گیری و
روش های کارشون در این ساختارهای سرکوب نمیشنویم، همچنان که در مورد مهدی نصیری هیچگاه نشد. اینا سوالات جدیه که با شنیدن این اخبار همه بهش توجهشون جلب میشه. به این معنی رضا پهلوی باید احساس عدم امنیت بکنه یا تماساش با سپاه پاسداران رو متوقف و یا در موردش شفاف سازی بکنه. اما اینا فعالیتاشون رو متوقف نمیکنن به خاطر اینکه خب عرفان قانعی فرد دستگیر شده. کارشون ادامه داره، همچنان دارن نشست تدارک میبینن، وبسایت میزنن، پروژه معرفی میکنن و غیره. آخرین دستگل این آقایون وبسایت ایرانو پس میگیریم متولد میشه. چه اتفاقی افتاد وقتی این وبسایت منتشر شد؟ این وبسایت رو منتشر کردن، مردم هم رفتن نگاه کنن ببینن چیه، بعد دیدن که یه چیزی داره به اسم کلیک، میتونی کلیک کنی و رأی بدی بدون اینکه اسم بدی، بدون اینکه معلوم بشه خودت کجایی هستی، بدون اینکه معلوم بشه اصلا خوندی اونو یا نه، بدون اینکه معلوم بشه رباتی یا نه، بدون اینکه معلوم بشه که اصلا ایرانی هستی یا نه. مهم نبود، شما اونو کلیک میکردی، حتی اگه میذاشتی جلو بچه 2 سالت هم میتونست رأی بده، بازی یه کلیک میکرد. ملت اومدن تو شبکه‌های اجتماعی آقا این چی درست کردین؟ ما در 4 تا براوزر مختلف رفتیم تونستیم 4 تا رأی بدیم. یکی که اومد دیگه زد رو دست همه و گفت من 80 تا رأی دادم، به امید خدا وقت کنم بیشترم میدم، اینو باید برسونیم به 90 میلیون. جاوید شاه. و همه شروع کردن مسخره کردن این شیوه رأیگیری اینو. من چه آدمی هستم که زیاد راحت به گفته های دیگران نمیتونم اتکا بکنم، رفتم خودم بررسی کردم و دیدم چه وضعیتی. این وبسایتیه که اینا طراحی کرد. اینجا ایران را پس میگیریم، منم از کی میگیرن، به کی دادن اینا، ولی به نظرم اگه یه چیزی رو اینا دادن و دوباره دارن پس میگیرن، باید یقه پدر ایشونو گرفت که داده، ولی کسی دیگه ای نداده. حالا ببینیم که این چجوری کار میکنه. این وبسایتش، میریم سری بهش میزنیم و ببینیم چه خبره. اول رضا پهلوی میاد که همینجور میریم پایین میبینیم خلاصه مهر بی میهن داریم و اوپس میرسیم به یه جا که ثبت امضای ناشناس. اینجا میگه من هم بیانیه همایش مونیخ را امضا میکنم. بریم اول همایش مونیخ رو یه جایی پیدا کنیم تو این صفحه بخونیم که مثلا گفته تمامیت ارضی و خلاصه شاهزاده رهبر انقلاب ملی و ما همه چی میسپریم دست شما و شما اصلا خیلی خوبین، و میان آدما امضا میکنن ثبت امضای ناشناس. من نمیدونم اینا میتونن در یه روز 481351 امضا ناشناس جمع کنن؟ چرا نمیتونن 4810 تا شناسشونو بردارن بیارن، آدمای واقعیشونو در یه شهری دوره هم جمع بکنن، یک تظاهرات بزرگی بزنن. نمیخوایم تظاهرات 100,000 نفره فراخوان حامد اسماعیلیون و یا فراخوان انجمن پرواز 50,000 نفره در تورنتو رو اندازی کنید، نه، همین 4800 تا هم کافیه. حالا یه تعدادی از اینا هم مال کسایی که رفتن امتحان کردن، یه عده‌ای هم تعجب کردن واقعا، میگن یعنی چی ثبت امضای ناشناس؟ ببینید روش که میزنی امضای شما با موفقیت ثبت شد. به نظر شما اگه هر کی 2 تا بتونه بزنه کافی نیست برای اینکه به این آمار نشه اعتماد کرد؟ 2 تا چیه؟ بعد برم از توی موبایلم بزنم. میگی نه، دقت کنین این تو موبایلم، رفتم تو صفحه شون، خب میبینین اینو، نگین نه ها. چه اتفاقی میفته؟ اوه، 3مین باری که میتونم امضا کنم. دیدین؟ بزنم، امضا شد. واو، 3 تا امضا. میخواین موبایل بچه همسایمونم بگیرم یه رأی بدم یا دیگران رو دعوت بکنم همینجوری کلیک کنن؟ این شیوه در واقع
رأیگیری اینا منو یاد این سلام داستانه. بچه، امروز یه ترفند درجه 1 برای بازی همستر کامبت پیدا کردم. حقیقتش من این بازی رو قبلا استفاده نمی‌کردم، یعنی باش بازی نمی‌کردم، بهش میگم بازی، بگم ماینینگ. امروز همین اینو نصب بازی. کردم، یعنی چند ساعت آفرین. نصبش کردم. یه این تازه ترفندایی چند هم ازش تا پیدا کردم، چون من خوره موبایل هکینگم، گوشه باید کنار برم هم توش داره تا میکنه. تهش رو در بیارم. حالا تا چند این روز دیگه منه. تمام ترفندا اینو میکشم بیرون. ترفندی خب که امروز پیدا کردم خیلی عالی بود، همینجور استفاده بزنین از ماوس روش. هست. حالا بهتون میگم در ادامه ویدیو که چه کار کنید که به سرعت همین لوپ کارا رو شما بتونید، یعنی با اصلا سایت سریع ایرانو اون پس میگیریم کلیکایی که هم نیازه رو میتونین انجام بدید. بکنید. فقط قبلش بگم من رو 3 تا گوشی هم نصبش کردم. اینو میخوام بگم که رو آره گوشی‌های شما هم مختلف هم انگار میتونید. فرق داره. مثلا نکنید این 2 تا خب گوشی شیائومی ان، این از این آیفون نزدیکی 15 پرو رضا مکسه. پهلوی و بازی همستر که چند ماه پیش خیلی مد شده بود و مردم همه مشغول بودن و داشتن میزدن تا یه چیزی برنده شن. یادتونه الان دیگه از مد افتادی. حالا اصلا من میگم بشه 300,000 تا، بشه 500,000 تا. بابا عشق ابدی تو چند ساعت 2,000,000 3,000,000 میشینن تا آخر 1 ساعت و نیم رو نگاه میکنن. یه دونه هم میفته ها، یه ویو میخوره. یعنی چه نتیجه ای میخواین بگیرین؟ 1,500,000 بازی، 2,000,000 کلیک مقایسه با عشق ابدی میدونم برای خیلیاتون سنگینه و فاجعه هم هستا. فاجعه هم هست که میتونن مردم رو اینجوری مشغول کنن، ولی شما هم دارین مشغول میکنین. شما هم یه جور عصا بازی گیر آوردین. اون شکست وکالت میدهمتون رو دارین اینجا میخواین جبران کنین. البته موارد دیگه هم بوده که عدداتون غلط و غلط زیاد داشته. 60,000 تا QR کد، 6,000 تا پیشنهاد برای دفترچه اضطرار. مسخره کردین جملش رو. شما حتی در این میزان مضحک بودنتون در واقع میخواین از مسائل اساسی که این سامانه باش درگیره مردم رو منحرف بکنید. به جای اینکه فکر کنن که شما دارین چیکار میکنین و پشت صحنه با کیا دارید میشینید و پا میشید و چه سیاستی رو در تو آینده ایران میخواید به کار ببرید که چگونه در خدمت تداوم همون ساختارهایی است که مردم رو به فلاکت کشونده این سالها، از روندهای خصوصی سازی و سپردن کارخونه ها و ساختارهای این کشور به افراد مورد اعتماد در دیاسپورا. یعنی باند خودتون رو میارین اینا رو، کارخونه ها و اینا رو میخواین بدین بهشون. به جای اینکه مردم به اینا فکر کنن، باید فکر کنن که چند تا رای کجا میتونن بزنن. من شخصا اعلام میکنم 5 تا کلیکمو پس میخوام. شد 6 تا. تا زن دوباره این تو هم زدن. من 6 تا رای دادم. به یک تشکل جدی و پاسخگو اگه بود میامد و میگفتش که بله ما به این مسئله دقت نکردیم، یا در برنامه‌ریزی وب دیزاینرمون یا وب پروگرامرمون اشتباه کرده و غیره و این مشکل رو حل میکرد. اما نه، سامانه پهلوی متفاوته، همه کارش درسته. امیرحسین اعتمادی مشاور ارشد، نه ببخشید یه جا گفتن سعید قاسمی نژاد مشاور ارشده و بقیهشون کیانی و دار و دسته و همه این لاتولوتایی که دور و بر خودش جمع کرده و خودش حاضر نیستن بیان و جواب بدن. اینه وقتی میگیم که اینها خطرناکن به لحاظ بینش و نگاهی که به مردم دارن و ادعا و جایگاهی که برای خودشون قائلن، به هیچ کس خودشون از همین امروز پاسخگو نمیدونن. اما این همه داستان نیست. اومدن گفتن 1,500,000 بازدید داشته در عرض یک. خب معلومه، همه کنجکاو شدن ببینن این حماقت از کجا ناشی میشه و چه جوریه برن امتحان کنن. نصف این آرا رو کسایی دادن که اصلا براشون باور کردنی نبود که میشه با یک کلیک شما آمار جمع کنی ببری بدی به ژیلا جون، بگی ژیلا جون ببین در یک روز 500,000 نفر ایرانی در دیاسپورا و در داخل به ما رأی دادن. و چی میخواین ولی امضاهای بینامونشونو؟ این کلیک ها به چه دردتون میخوره؟ به کی میخواین بگین 1,500,000 اومدن دیدن وبسایتتون؟ مردم که تو جریان اوضاع احوال هستن، هر کسی خودش میدونه کجاست. برای اون عده‌ای که نمیدونن ژیلا جون کیه، همین خانم گیلا گملیل همون کسیه که
داره در همه جای زندگی مردم ایران خودشو محق میدونه که به عنوان وزیر دولت اسرائیل بیاد و دخالت کنه. خلاصه این وبسایت باعث شد یک اتفاق کاملا غیر عادی بیفته. من شادی امین اعتراف میکنم که 6 بار اعلام حمایت کردم از بیانیه همکاری مونیخ. بابتش از همه شما عذر میخوام، از گردانندگان این وبسایت میگم اون پشتم یه دستی ببرن و کلیک منو پس بگیرم، نذارن من با تابلو کلیک من کو راه بیفتم تو خیابونا. اون 6 تا رو کم کنین. البته یه عده دیگه هم مثل من معترض هستن، ولی من از حق خودم دفاع میکنم. خلاصه من پیوستم به حامیان بیانیه همکاری مونیخ. خلاصه بخوام بگم این کارزار رأی جمع کنی یا کلیک جمع کنی رضا پهلوی به کجا میانجامه، فکر کنم این تیکه از این سریال به شما بتونه تصویر واقعی تری بده. 12 من شما رو نشمردم. من نه چرا حرفمون وصله تربت کنی؟ نه نشمردی بشمر. من شما رو شمردم. ها 13 568 569 من شما رو قبلا جایی ندیدم؟ نه ندیدید. مطمئنی؟ شما پسر خان نیستی؟ نه نبیدم. چرا انقدر شبیه همین شما؟ خب قوم ما اینطور بید، همه برره ها شبیه هم بیدن. 570 حالا یه عده شما اومدین هی گیر میدین، میگین شادی جان چرا انقدر گیر میدی به پهلوی؟ طرفدارای پهلوی هم میگن این شادی همین همه مبارزه‌شو گذاشته رو رضا پهلوی، عقده پهلوی داره. آقا من عقده پهلوی؟ به خدا شما برید یقه رضا پهلوی رو بگیرید، بگید چرا انقدر موضوع میدی به شادی همین. برید یقه رضا پهلوی رو بگیرید، بگید چرا انقدر مضحک هستی که نمیشه ازت گذشت. میدونین ولی مثل چی شده؟ مثل داستان خامنه‌ای و دار و دستش شده در تمام این سالها. مردم به جای اینکه برن مبارزه کنن علیهش، میامدن براش جوک میساختن. الانم رضا پهلوی شده فیگوری در این حد. رضا پهلوی البته ما رو ول نخواهد کرد، چون هر هفته یه موضوعی داره که راجبش حرف بزنیم. در این حال خواهش میکنم برید به آقای پهلویتون بگید دست از سر من ور داره، واقعا علاقه ندارم انقدر وارد آدرسایی که این میره رو بگردم ببینم کجاست، چرا اشتباه میکنه، چرا نمیفهمه، چرا دروغ میگه، چرا فارسی بلد نی حرف بزنه، چرا انقدر با مردم بده، چرا انقدر با اسرائیل خوبه. خب اینا رو بعد سوال ایجاد میکنه واقعا و ما مجبوریم بریم جوابش رو پیدا بکنیم. برای همینه که حرف زدن راجع به رضا پهلوی امر ضروری است امروز و رضا پهلوی خودش نیست، یک دولت و ارتش کشور دیگه پشتشه، یک تیم بسیار بسیار مشکوک و به لحاظ سیاسی فاسد حولش هستن. خودش نشانه های قوی دیکتاتور منشی رو داره از خودش بروز میده با حذف مخالفین. مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودین، برنامه رو دنبال کردین. اگه این برنامه رو دوست دارین لینکش رو برای گروه های خانوادگی، دوستی و فعالین سیاسی دیگه بفرستین. مهمتر از همه تو شبکه‌های اجتماعیتون راجبش بنویسین و حرف بزنین، نقد بکنین. هر جایی که فکر میکنین لازمه که نظر شما رو بشنوم، زیر پست همین ویدیو لطفاً نظرتون رو بنویسین، کامنت بزنین، هم دیگران از نظرات شما مطلع بشن، هم من همه رو بخونم و در برنامه ها ترتیب اثر بدم. من شما رو دوست دارم، مرسی که همراه من هستین و از شما میخوام که مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشین.